سریع‌ترین راه برای رسیدن از 30% چربی به 10% چربی. دکتر دایموندز بنیانگذار اسکوپ تو سال 2015 موفق شد درصد چربی بدن خودش رو از 30% به 10% کاهش بده. در ابتدای مسیر چون دانشش کم بود راههای زیادی رو رفت تا تونست به اون نتیجه دلخواه خودش برسه. در حال حاضر دکتر دایموندز مراجعه کننده های زیادی داره که تونسته درصد چربیشون رو کاهش بده. در این ویدیو میخوام 5 مرحله اساسی رو بهتون بگم که خیلی سریع میتونه درصد چربی بدنتون رو از 30% به 10% کاهش بده. میانگین درصد چربی بدن برای مردان حدوداً 25 تا 30% و برای زنان حدوداً 30 تا 36%. توجه داشته باشید که به طور طبیعی زنان باید درصد چربی بالاتری نسبت به مردان داشته باشند. اگر شما 90 کیلوگرم وزن داشته باشید و حدوداً درصد چربی بدنتون 25% باشه و 22 کیلوگرم چربی داشته باشید، باید نصف از اون رو از دست بدید تا بتونید اون شکم 6 تیکه خودتون رو ببینید. اولین قانون اینه که شما در معرض کمبود کالری قرار داشته باشید. یعنی میزان چیزی که مصرف میکنید نسبت به چیزی که میسوزونید باید کمتر باشه. ولی یک کمبود کالری بزرگ هم میتونه برای بدنتون مضر باشه، خصوصا اینکه اگر اضافه وزن زیادی داشته باشید میتونید با کمبود 500 کالری شروع بکنید که میتونه مناسب باشه. 3 راه کلی برای ایجاد کمبود کالری وجود داره. اولیش اینه که فقط رژیم بگیرید و ورزش نکنید. دومین روش اینه که فقط ورزش بکنید و رژیم نگیرید. سومین روش ترکیبی از دوتاش باشه، یعنی اینکه یه بخشش رو از رژیم غذاییتون باشه و بخشش رو از ورزش کردن. به عنوان مثال شما مثلا اگر قرار 500 کالری رو در روز بسوزونید، میتونید 300 کالریش رو از طریق ورزش کردن باشه و حدوداً 200 کالریش رو از طریق رژیم غذایی که میگیرید. اگر بتونید 500 کالری رو در هفته حفظ کنید، میتونید 3500 کالری رو در هفته بسوزونید که حدوداً نیم کیلوگرم چربی از بدنتون کم میشه. قدم دوم اسمش رو میتونم بذارم تقویت کننده چربی سوزی که هم در این روش کربوهیدرات سوخته میشه و هم چربی. هرچی تمرین شدیدتر باشه نسبت انرژی تامین شده از گلوکوژن در مقایسه با چربی هم بیشتر میشه. به همین دلیل فعالیت‌های با شدت خیلی کم مثل پیاده روی بیشتر به ذخایر چربی چنگ میزنه. وقتی ورزش میکنیم بدن ما از 3 تا منبع استفاده میکنه: چربی، کربوهیدرات و پروتئین. و اگر بخوایم درصد چربی که استفاده میکنیم بیشتر سوزونده بشه، میتونیم تمرینات با شدت بالا ولی در فواصل کوتاهی انجام بدیم. پس در این روش دکتر دایموندز توی هفته اول تا 4 2 جلسه در هفته 30 دقیقه کاردیو انجام میداده و سرعت تردمیل رو روی 6 تنظیم میکرده و حدوداً 10,000 تا قدم برمی داشته. در هفته 4 تا 6 4 جلسه 30 دقیقه‌ای و 10,000 تا قدم برمی داشته و در هفته 8 تا 10 60 دقیقه کاردیو انجام میداده و 15,000 تا گام برمی داشته. اون در هفته 10 تا 13 6 جلسه کاردیو انجام میداده و 70 دقیقه زمان میبرده و 20,000 تا قدم را هم برمی داشته. قدم سوم روزه‌داری دوره‌ای هست که یکی از روش‌های خاص غذا خوردنه. به این صورت کار میکنه که شما 8 ساعت غذا میخورید و 16 ساعت هیچ چیزی دیگه نمیخورید. فقط میتونید آب و قهوه بخورید. مثلا از ساعت 9 شب تا ساعت 1 ظهر هیچی نمیخورید و از اون به بعد هر چیزی که دوست داشتید میتونید بخورید، ولی نه اینکه دیگه بخواید پرخوری بکنید. در واقع این روش باعث میشه که بیشتر به برنامه‌تون پایبند باشین و هیچ روز تقلب یا چیتی وجود نداره، چون شما میتونید هر نوع غذایی رو توی رژیم غذایی مصرف کنید و همیشه بهش پایبند باشید. در واقع دکتر دایموندز جوری برنامه‌شون رو طراحی میکرد که میتونستن هر نوع غذایی رو بخورن و رژیم خودشون رو هم رعایت کنن. قدم 4 اینه که شما تمرینات هیت انجام بدید.
این نوع تمرینات که در فواصل بسیار کمی انجام میشه ولی شدت اون بسیار زیاده. خب بذارید یه مثال براتون بزنم. مثلا اگر شما 30 دقیقه رو روی تردمیل میدوید، نباید همش یک نواخت باشه و سرعت یکسانی رو داشته باشه. میتونید اون رو به این صورتی که میگم انجام بدید. شما میان 1 دقیقه و 30 ثانیه‌اش رو با سرعت آروم میرید جلو و 30 ثانیه پایانیش رو با سرعت بسیار بالا ادامه میدید و این کار رو 30 دقیقه انجام میدید و هر دقیقه هم به همین صورت، یعنی 1 دقیقه و 30 ثانیه‌اش رو با سرعت آروم و 30 ثانیه پایانیش رو با شدت بالاتر انجام میدید. طبق تحقیق دانشگاه تنسی که انجام داده، این روش تاثیر بیشتری داره روی چربی سوزی بدن شما تا اینکه بخواید روند یکسانی رو داشته باشید و با سرعت یکسان روی تردمیل راه برید. قدم پنجم مکمل‌ها است که میتونه نقش کوچیکی رو در فرایند چربی سوزی شما داشته باشه. اولین مکمل پروتئین وی هست که وقتی شما مصرف میکنید احساس سیری رو به شما میده و کمتر گرسنه میشید. همینطور در فرایند چربی سوزی میتونه بهتون کمک کنه و باید حتما توی رژیم غذاییتون پروتئین داشته باشید. همچنین میتونید در این مسیر هم از قهوه سیاه هم استفاده کنید. مکمل بعدی پراید هست که یک فرمولی به نام پنتاکافئین داره که این باعث میشه که شما وقتی بخواید ورزش بکنید تمریناتتون رو بدون اینکه خسته بشید انجام بدید. این 5 تا کاری هست که دکتر دایموندز انجام داده و تونسته توی 90 روز درصد چربی بدن خودش رو کاهش بده.